پاکستان از آن دست از کشورهایی است که جاذبه‌های دیدنی آن در میان تبلیغات منفی رسانه‌های غربی به فراموشی سپرده شده، اما برخلاف آن این کشور در کنار مردمانی خونگرم و مهمان نواز دارای مناظر زیبای تاریخی و طبیعی است. من اهل مجارستان هستم. در نخستین سفرم به پاکستان تجربه شگفت انگیزی داشتم. توصیه می‌کنم حتما سفری به این کشور داشته باشید. دره‌های ناران، کاغان، نیلم و منطقه شاندور با آب‌های فیروزه‌ای و دریاچه‌های زیبا همواره میزبان گردشگران، کوهنوردان و علاقه‌مندان به طبیعت هستند. سوات یکی دیگر از جاذبه‌های طبیعی پاکستان است. این دره که در ایالت خیبر پختونخوا واقع شده به علت وجود کوههای مرتفع و دریاچه‌های زلال در میان گردشگران به سوئیس پاکستان شهرت دارد. در شمال پاکستان و در منطقه گلگل بلتستان هم یخچال‌های زیبای بالتور از جاذبه‌های گردشگری این مناطق هستند. الان در ارتفاع 7100 متری رشته کوه کیدو در پاکستان هستیم. امیدواریم بتوانیم قله رو فتح کنیم. در میان شهرهای پاکستان لاهور، مولتان، بهاولپور و فیصل آباد قطب گردشگری تاریخی هستند. آثار هنر و ادبیات فارسی در معماری بناهای تاریخی این شهرها نشان از پیوند فرهنگی پاکستان و کشورمان را دارد. خیلی‌ها فکر می‌کنند پاکستان کشور ناامنی است، اما باید بگویم این کشور امن است و مردمانی خونگرم و مهمان نواز دارد. بزرگراه ساحلی مکران که مسیر آن از کراچی آغاز و تا مرز ایران ادامه دارد، در کنار بندر گوادر از زیبایی‌های ایالت بلوچستان در پاکستان به شمار می‌رود. پیمان رحمانی، خبرگزاری صدا و سیما، اسلام آباد.